اگر طرفدار شیرینی هایی هستید که فقط با چند قلم مواد ساده میتونید به راحتی و خیلی فوری آماده کنید و طعم بی‌نظیری هم داشته باشه، این شیرینی سنتی بخارا یکی از همون شیرینی هاست که کنار یه استکان چای برای دوره همی و عصرانه فوق‌العاده است. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم یه شیرینی خوش بافت آماده کنیم. برای شروع یه عدد تخم مرغ رو با 2 قاشق غذاخوری ماست به میزان 60 میلی و 4 قاشق غذاخوری شکر با همدیگه مخلوط میکنیم. اگر دوست داشتید میتونید از نوک قاشق چایخوری وانیل هم استفاده کنید. وقتی از حالت لختگی در اومد کنار میذاریم و 260 گرم آرد رو که داخل ظرف الک کردیم به همراه نوک قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 120 گرم کره یا روغن جامد با هم مخلوط میکنیم. با سر انگشت آرد و کرمون رو ورز میدیم تا زمانی که به حالت خرده نون در بیاد. وقتی به این حالت رسید مواد مایعمون رو که شامل تخم مرغ و ماست و شکر بود رو بهش اضافه میکنیم و با سر انگشت خمیرمون رو جمع میکنیم. اگر خمیرتون خیلی زیاد شل و چسبناک بود میتونید 1-2 قاشق آرد بیشتری بهش اضافه کنید، چون توی این مرحله آبخوری آردها با هم متفاوته و ممکنه که برای شما نیاز باشه که یه مقدار بیشتر بهش آرد بزنید. وقتی به این مرحله رسید میتونید خمیرتون رو 1 ربع تا 20 دقیقه داخل یخچال استراحت بدید. بعد از 20 دقیقه که استراحت کرد یه مقدار بین 2 تا دستتون خمیر رو فشار بدید تا یک مقدار نرم تر بشه و بعد روی سطح کارتون رو که آرد پاشیدید خمیر رو به قطر 2 تا 3 میل باز میکنید. حتما قبل از اینکه شیرینی ها رو داخل فر بذارید فرتون رو باید از قبل خوب گرم کرده باشید. دمای فر 180 درجه و از 20 دقیقه قبل فر رو گرم کرده باشید تا زمانی که شیرینی ها رو داخل فر میذارید پخت بهتری داشته باشن. من بعد از اینکه خمیرم رو باز کردم اضافه های خمیر رو میگیرم. بعد از اینکه اضافه های خمیر رو گرفتم روی اون رو یه مقدار خیلی کم در حد 1-2 قاشق شکر میپاشم روی خمیرم رو. بعد از اینکه روی خمیرتون رو کامل یه مقدار کم شکر پاشیدید 1/3 خمیر رو لبش رو روی خمیر برمیگردونید به این شکل و بعد یه مقدار کشمش خرد شده روی لبه‌ای که برگردوندید به مقدار دلخواهتون بریزید و لبه بعدی رو هم روی کشمش ها برمیگردونیم و با دست یه مقدار این لبه ها رو با هم دیگه فیکس میکنیم. حتما از قبل فر رو با دمای 180 درجه گرم کرده باشید. شیرینی ها رو که برش دادید به اندازه های دلخواه داخل سینی فر رو که کامل چرب کردید شیرینی ها رو بچینید و بعد سینی فر رو بذارید طبقه وسط فر با دمای 180 درجه به مدت 25 دقیقه تا کامل بپزه. زمانی که زیر شیرینی هامون طلایی شد نشون دهنده پخت کامل هست. از داخل فر خارج کنید و بعد از سرد شدن از سینی فر جدا کنید و روی اون رو خیلی کم با پودر قند تزیین کنید و بعد هم آماده سرو هست. اگر به این دست شیرینی ها و آموزش های راحت علاقه‌مندید پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو که اینجا با شما به اشتراک گذاشتم رو از دست ندید. مطمئنم که عاشقش میشید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.